یکی دیگر از شاعران نوآور که سروده‌هایش مورد توجه آهنگسازان قرار گرفته و برخی از آنها تبدیل به ترانه شده است، سیاوش کسرایی است. سیاوش کسرایی در سال 1306 در اصفهان به دنیا آمده و در سال 1374 در غربت غمناک خود در وین از دنیا رفته است. وی در همین عمر نه چندان بلند تجربه های تلخ و شیرینی به دست آورده است که پشتوانه شور و غلیانی است که در شعرهای او موج می زند. او نیز چون سایه شاعری آرمانگراست، ولی زبان پنهان نمادین او را ندارد. هرچه سایه ساکت و درونگراست، کسرایی احتیاج به بیرون از خود دارد. شعر او بیشتر به درد جلوی جبهه می خورد، تأثیر می گذارد و بر می انگیزاند، ولی کمتر دوام ریشه‌ای پیدا می کند. در میان شعرهای آرمانی منظومه آرش کمانگیر او به راستی دلانگیز است. در مجموعه های دیگر کسرایی نیز با بندها و تکه های ناب شعری روبرو می شویم که قدرت تخیل و ابداع او را نشانه می زند. در میان شعرهای او که ترانه شده است، شعری با عنوان بهانه از لطافتی ویژه برخوردار است. سهمی از این لطافت البته به دست آمده از آهنگی است که جواد معروفی بر روی آن نهاده و صدایی که اهدیه در تفسیر آن به کار بسته است. دانه های باران به شیشه ها ترانه دارد، دل هوای او، دل هوای می، دل هوای بانگ عاشقانه دارد. دانه در شمار شاعران نامداری که در عرصه ترانه‌سرایی نیز ارج و اعتباری پیدا کرده اند، نام فریدون مشیری هم برجسته می شود. او در سالهای پیش از انقلاب به این عرصه روی آورد و تا پایان زندگی در آن فعال بود. حتی برخی از شعرهای اخلاقی انسانی او پس از مرگ نیز از سوی آهنگسازان مورد بهره برداری قرار گرفته است. فریدون مشیری در سال 1305 در تهران زاده شد و در سال 1379 از دار دنیا رفت. او زبان ساده و البته پرورده ای دارد، زبانی که با رسانه فراگیر ترانه سازگاری بسیار نشان می دهد. این زبان بیش از هر چیز در خدمت عشق گمارده شده است. عشق در همه وجوه انسانی آن، عشقی که وقتی در آینه موسیقی می تابد جلوه بیشتری پیدا می کند. موج نام شعری قدیمی از فریدون مشیری است که با آهنگی از فرهاد فخرالدینی پیوند خورده است. در این شعر موج خود چون غریقی تصویر می شود که ساحل دستش را نمی گیرد، او را پس می زند
و زمین زیر پایش تهی می شود. پس فقانی به فریاد رس می زند موج. مشیری معناهای دیگر موج و موج زدن را نیز با ظرافت در شعر خود به کار می گیرد. مثل دلی که در آن هیچ هوسی موج نمی زند و یا بوی گلی که پس از مرگ بلبل در قفس موج می زند. موج در شعر مشیری و موسیقی فخردینی یکسان نفس می زند. مرضیه خواننده خوش صدای همه زمانی نیز صدای خود را با نفس زدن موج هماهنگ ساخته است.